آن خداونده که در دل نور ایمان آفرید. در شب تاریک بینگر ماه تابان آفرید. تیغ را بر حلق اسماعیل پیامبر نهاد، بعد از آن بر مؤمنانش عید قربان آفرید. خواستم که اولین شده شما را به فرارسی عید قربان بزرگ مبارکباد گفته، از درگاه خداوند متعال سلامتی خوب، عمر دراز با برکت، ایمان کامل، بردباری در کار و زندگی، عشق و محبت خاصه را در عائله، تنجی و آسودگی در حیاتتان خواهم. الها شما را با شفاعت این عید بزرگ زیبایی هر دو عالم نصیبتان گرداند. خداوند همیشه یار و مددگارتان باد. الها همیشه بین یار و دوستان سربلند و با آبرو باشید. انیس قلب خود تنها خدا کن، خدا را در دل شبها صدا کن. ز خفی هر اگر اشکی بریزی، به حال دوستانت هم دعا کن. با احترام مزمر. آن خداونده که در دل نور ایمان آفرید. در شب تاریک بینگر ماه تابان آفرید. تیغ را بر حلق